اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. این جلسه درباره زندگی نامه ابان رحمت الله علیه، تنها راوی کتاب سلیم رحمت الله علیه از سلیم رحمت الله علیه صحبت میکنیم. چون هنوز به متن اصلی کتاب نرسیدیم، این بخش ها رو من کامل نمیخونم چون ممکنه طولانی بشه. برای همین بخش‌هایی از مقدمه رو میخونم و ممکنه ترتیب رو هم رعایت نکنم. اون جاهایی رو میخونم که به نظر خودم مهم، به نظر این روسیاترین و گناهکارترین مهم به نظر برسه و برای همه ملال آور و طولانی نباشه. از صفحه 125. کتاب با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی. تحقیقی درباره ابان بن ابی عیاش رحمت الله علیه. از آنجا که در قسمت اول این مقدمه شرح کامل زندگی سلیم و ابان رحمت الله علیهما گذشت، در بحث حاضر فقط به ذکر مدارک و نیز چند جهت مهم درباره ابان رحمت الله علیه میپردازیم. قابل توجه این که مطالب مربوط به ابان به دو علت از اهمیت خاصی برخوردار است. اول، ابان اولین و تنها ناقل کتاب از مؤلف است و اگر امانتداری و محافظت او نبود، اکنون اثری از این کتاب بزرگ باقی نمانده بود. دوم، کسانی که احوال ابان را مورد بررسی قرار دادند، آن را به طور کامل بررسی نکردند و اکثراً از نسبت‌های ناروای مخالفین به او غافل ماندند. البته عده‌ای از متأخرین متوجه این نکته شدند. بنابراین ضرورت دارد حقایق مربوط به ابان رحمت الله علیه کاملا روشن شود. اسم و نسبت ابان رحمت الله علیه. اسم و القاب کامل ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه در کتب رجال و تاریخ چنین است: شیخ تابعی، عالم فقیه، عابد زاهد، ابو اسماعیل ابان ابن ابی عیاش فیروز عبدی بصری رحمت الله علیه. ذیلاً به توضیح این القاب میپردازیم. تابعی یعنی او صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را درک کرده ولی خود آن حضرت را ندیده است. از سوی دیگر ابان از علما و فقهای زمان خود به شمار میرفته، به طوری که طایفه بنی عبدالقیس به وجود فقیهی چون او در میان قبیله خود افتخار می‌کردند. عابد و زاهد بودن او در حدی بوده که او را از عابدان شب زنده‌دار و روزه‌داران در روزها در زمان خود معرفی کردند. از آنجا که نام پسر او اسماعیل بوده است، کنیه ابو اسماعیل به او داده شده است. نام خود او ابان و نام پدرش فیروز با کنیه ابو عیاش است، لذا گاهی به او ابان ابن فیروز گفته می شود. عبدی اشاره به آن است که ابان پس از خروج از شهر خود نوبندجان که در نزدیکی شیراز است وارد شهر بصره شد. طبق قوانین آن عصر هر کس ساکن شهری میشد میبایست نام خود را در یکی از قبایل ثبت کند و در خوب و بد روزگار شریک آنان باشد. ابان رحمت الله علیه هم از میان قبایل قبیله بنو عبدالقیس را انتخاب کرد که به تشیع مایل‌تر بودند. با مخفف کردن کلمه بنی عبدالقیس به ابان عبدی گفتند. عنوان بصری نیز به خاطر اقامت رسمی و دائمی ابان رحمت الله علیه
در آن شهر است. ولادت و وفات ابان. پاورقی 4 اعیان و شیعه جلد 5 صفحه 48. میزان الاعتدال جلد 1 صفحه 14. کتاب حاضر صفحه 194. پاورقی 4 تموم شد. ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه در حدود سال 62 هجری به دنیا آمده و در اول رجب سال 138 از دنیا رفته و عمر او حدود 77 سال بوده است. در مقدمه کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه ابان میگوید هنگام و ملاقات با سلیم رحمت الله علیه سن شریف او 14 سال بوده است. با توجه به اینکه سلیم رحمت الله علیه کمی پس از ملاقات با ابان رحمت الله علیه در سال 76 هجری از دنیا رفته، با کم کردن 14 از 76 سال 62 به دست می آید که سال تولد ابان رحمت الله علیه است. سال رحلت ابان رحمت الله علیه هم صریحاً در کتب شیعه و عامه آمده که همان سال 138 است و بعضی سال 140 یا کمی بعد از آن را هم گفتند. ابان از اصحاب ائمه علیهم السلام. پاورقی 5 رجال برقی صفحه 9. رجال شیخ طوسی صفحه 83 و 106 و 156. کتاب حاضر 3 صفحه 196. ابان پایان پاورقی 5. ابان رحمت الله علیه از اصحاب امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام و امام باقر و امام صادق علیهم السلام بوده و در زمان آن حضرت علیه السلام از دنیا رفته است. این مطلب از روایاتی که ابان رحمت الله علیه نقل کرده پیداست و در رجال برقی و رجال شیخ طوسی نیز صریحاً ذکر شده است. سخنان علما درباره ابان رحمت الله علیه: به خاطر شرایط سخت تقیه که در زمان حجاج لعنت الله علیه حاکم بود، ابان مذهب حقیقی خود یعنی تشیع را در اوایل زندگی مخفی می‌کرد تا از این رهگذر بتواند کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه و صدها حدیثی را که از اهل بیت علیهم السلام به او رسیده بود حفظ کند و از عهده این مهم به خوبی برآمد. ولی پس از مرگ حجاج لعنت الله علیه و در حکومت عمر ابن عبدالعزیز که آزادی نسبی در اجتماع راه پیدا کرد، با کنار رفتن شرایط شدید تقیه، ابان رحمت الله علیه بیشتر شناخته شد و اعتقادات واقعی او هم کم کم آشکار شد. بسیاری از علمای عامه یعنی سنی که احادیث بسیاری از ابان رحمت الله علیه نقل کرده بودند و او را به عنوان یکی از اسطوانه‌های علمی جامعه به حساب می آوردند، با اطلاع از تشیع ابان رحمت الله علیه چنان برآشفتند و زبان به طعن او گشودند که ذکر بعضی سخنان ایشان شرم‌آور و دور از ادب است. البته این عکس العمل‌ها ریشه‌ای جز بغض امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین و حب ابوبکر و عمر نداشت و ابان هم جرمی جز محبت اهل بیت علیهم السلام و بغض دشمنانشان نداشت. این سخنان ناروا که از سوی امثال شعبه و سفیان ثوری و احمد حنبل و وکی ابن جراح و یحیی ابن معین و امثالشان منتشر شد، همچنان در کتاب‌های رجالی و تاریخی باقی ماند و موجب اشتباه عده‌ای شد، به طوری که همان تصویر نادرست را برای معرفی ابان در نظر گرفتند. در همین حال بسیاری از متأخرین از علمای شیعه متوجه عظمت مقام ابان شدند و منشأ این سخنان ناروا به او را پیدا کردند و به موشکافی در وثاقت و مقام علمی ابان پرداخته و شخصیت واقعی او را معرفی کردند. ادامه میدیم از صفحه 130. نتیجه سخن درباره ابان رحمت الله علیه: یک جمع‌بندی از آنچه تاکنون درباره ابان رحمت الله علیه ذکر شد.
نتیجه زیر را در بر خواهد داشت. آنچه در اعتبار کتاب سلیم رحمت الله علیه از ائمه علیهم السلام و از علما نقل شد و اینکه در طول 14 قرن علما به نقل کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه و احادیث شریف آن توجه خاصی داشتند، همه اینها به تایید ابان برمیگردد. زیرا با توجه به اینکه تنها ناقل کتاب سلیم رحمت الله علیه ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه بوده و هر گونه تایید کتاب سلیم رحمت الله علیه و احادیث شریف آن در درجه اول به معنای تایید ابان رحمت الله علیه است که کتاب به دست او رسیده و توسط او نقل شده است. پیداست که این عده کثیر از علما در صدد تایید کتابی نبودند که به سند ضعیفی روایت شده باشد و چنان که علامه خانساری میگوید وقتی این همه اسناد کتاب سلیم همگی به ابان رحمت الله علیه منتهی می شود، این خود کاشف از وثاقت ابان رحمت الله علیه است. توجه خاص به روایاتی که ابان رحمت الله علیه نقل کرده نیز راه مناسبی برای مطالعه احوال اوست که با چه کسانی در ارتباط بوده و اعتقاد او در چه حد بالایی بوده است. سخنان علمای عامه درباره ابان رحمت الله علیه نیز بهترین دلیل بر تشیع و وثاقت او نزد شیعه است که مخالفین را چنان برآشفته است. همچنین دقت علمای شیعه در کشف واقعیت درباره ابان در خور تقدیر است که توانستند یکی از حقایق تاریخی و رجالی شیعه را اینچنین ریشه یابی کنند و آن را در آینه حقیقت جلوه‌گر سازند. اضافه بر همه اینها وجود 21 سند برای یک کتاب، آن هم با گذشت 14 قرن از تاریخ تألیفش که صدها کتاب در طول آن از بین رفتند و اثری از آنها نماند، دلیل روشنی بر عنایت الهی و توجه ائمه معصومین علیهم السلام به این کتاب است که در این زمان طولانی پایه‌های استوار برای این کتاب مهیا کردند تا برای همیشه به عنوان افتخار شیعه اثناعشری در جهان اسلام جلوه‌گر باشد و معارف اصیل اسلام را به جهان عرضه نماید. خب این جلسه تمام شد درباره ابان رحمت الله علیه و زندگی نامه و میزان وثاقتش که تنها راوی از سلیم رحمت الله علیه درباره کتاب شریفش یعنی کتاب سلیم رحمت الله علیه یا همان اسرار آل محمد علیهم السلام بود. خب شما رو به خداوند متعال میسپارم. دعا برای فرج و لعن غاصبین حق امیرالمومنین علیه السلام و غاصبین کنونی حق امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف، دشمنان اهل بیت علیهم السلام رو فراموش نکنید. اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم لعن اول ظالم ظلم حق محمد و آل محمد و آخر تابع له و علی ذلک، اللهم لعن العصابة التي جاعدت الحسین و شایعت و بایعت و تابت علی قتل. همیاری با علامه اللهیاری رو فراموش نکنید. کمک مالی و کمک تبلیغی برای ایشون رو فراموش نکنید. همه شما عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. خداوند متعال نگهدار شما باشه. اگر دوزخ به زیر پوست داری نسوزی گر علی را دوست داری، وگر مهر علی در سینه ات نیست بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان